میخوام برای جشن عروسی گیتی رو دعوت کنم. عقلت سر جاشه؟ نسرین یه چیزی به این دخترت بگو. اقبال هنوز خوب نشده. چه نیازی هست اسم گیتی رو جلوش بیاری؟ آخه آبجی اینا کجا نگران سلامتی خانداداشمونه؟ اینجوری نیست فریحه. بچه‌های من خیلی نگران داداش اقبالن. بچه خودش که نه براش آبرو گذاشت و نه دوستش داشت. حتی اون آبروی این خانواده رو با خاک یکسان کرد و از اینجا رفت. مگه شما به هم قول ندادین؟ باز تکرار کردی؟ تو معنی کلمه نه رو اصلا میفهمی؟ نیلم دخترم، دانشگاهت داره دیر میشه. برو نیلم، دیگه داره دیرت میشه. وایسا نیلا.